سلام، به پروا انگلیش آکادمی خیلی خوش اومدید. امروز قسمت دوم از سری ویدئوهای انگلیش ایدیومز این یوز رو داریم و قرار یه سری اصطلاح و عبارت یاد بگیریم که میتونیم اونا رو تو موقعیت هایی که ناراحتین و سر حال نیستین و یا از چیزی ناراضی هستین استفاده کنین و به کار ببرین. بریم که شروع کنیم. عبارت اول out of sorts. out of sorts زمانی که مقدار سر حال نیستی، ناخوشی، یا حالا ممکنه که مریض باشی یا از لحاظ روحی سر حال نباشی. He was out of sorts. He's kind of out of sorts this morning. You may feel out of sorts for a while. down in the dumps. down in the dumps زمانی از این استفاده میکنیم که باز هم سر حال نیست و یه مقدار ناراحتی. down in the dumps. Your illness is putting you down in the dumps. I knew when you stopped showing up at the Bears and the Optimist that you must really be down in the dumps. And we're down in the dumps? Yesterday, you seemed all down in the dumps. just grin and bear it. just grin and bear it. اینکه دیگه موقعیتی که پیش اومده و باید قبولش کنی. یه سیچویشنیه که باب میلت نیست ولی خب چاره جز پذیرفتن اون نداری. Well, then I'll be blamed for it, so you better just grin and bear it. puts a damper on. puts a damper on ولی زمانی که دیگه به قول خودمون خوشیات به پایان رسیده، دیگه روزای خوشت تموم شده، وقتی که چنین تصوری داری میتونی از این عبارت استفاده کنی. Well, I guess you could say that puts a damper on your camper. Excuse me. I just get being all trussed up and boiled like a lobster. This puts a damper on my spirits. misery guts. misery guts اینو معمولا برای کسایی به کار میبریم که خیلی احساس رضایتی نسبت به زندگی خودشون ندارن. هم دلیلش اینه که مدام دارن زندگیشون رو با بقیه مقایسه میکنن و همواره اون حس ناراحتی رو دارن. Mr. Misery Guts with your sad little backpack. و عبارت آخر sour grapes است. sour grapes این هم برای کسانی به کار میبریم یا موقعیت هایی که احساس حسادت داری نسبت به چیزی که نمیتونی داشته باشی، یعنی حسرت یه چیزی رو که نداری رو میخوری. shame. Sour grapes. We'll just say it's sour grapes over her being fired. ممنون که مثل همیشه با ما همراه بودید و با لایکاتون ما رو حمایت میکنید. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. برای اینکه ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندید کانالمون رو سابسکرایب کنید.